این چیه؟ یه هدیه ویژه برای عشق. سورپرایز. آه چی من؟ ادامه در من داشتم سکته میکنم. من اون شب اونجا بودم. میگم یشیمو پیاده کرده به راهش ادامه. متوجه هستین که این یه جرمه؟ میگم دیدمش. نمیدم همچین کاری بکنین آمر. اینجا واقعا خیلی خوب شد. فقط اینه که نمیشه کار رو زیاد که زیاد بخوایم طمع کنیم تو دردسر میافتیم. هنوز جوونیم، ناکامیم، حوصله زندون مندون ندارم ها. بهش نمیاد دیوونه باشه، برعکس از هممون عاقل‌تره. من سرایداری رو برات حاضر کردم. چی؟ اما وایسا ببینم چرا من بیخبرم، تو میدونست. همچین تصمیمی گرفته شد. پایانت نزدیک ایشیل خانم. دیگه چیزی نمونده.